شما چی گفتین؟ من سهمم از این خونه رو به اسم تو زدم و الان من نه بلکه تو با داداش رسول و جلیل به طور یکسان مالک این خونه هستین. نه ولی چرا این کارو کردین؟ الان هیچکی نمیتونه حتی فکر بیرون کردنت از خونه رو بکنه. نه شاید شما منظور منو نفهمیدین. مالکیت این خونه برای من چه فایده ای داره؟ ببین حاله اون آدمایی که قصد داشتن تو رو از این خونه بیرون بندازن حالا دهنشون بسته میشه. یه لحظه، من دارم از شما میپرسم، بگین مالکیت این خونه برای من چه فایده ای داره؟ حاله من نه، شما چی؟ یعنی اگه مالک این خونه بشم دیگه همه چی درست میشه؟ همه گناههای من بخشیده میشه؟ زنم اون قراره یه هایی با من مهربون بشه یا همسه دوباره به هم اعتماد میکنه یا مثل قبل به هم علاقمند میشه؟ شما چی فکر کردین این اتفاقا میفته؟ حاله نه، تو هیچی نگو، با تو حرف نمیزنم، دارم با بابام حرف میزنم. بگین، ازتون یه سوال پرسیدم. حاله بابا کار خیلی درستی کرده. یه لحظه، من دارم با بابام حرف میزنم. بگین مالکیت این خونه برای من چه فایده ای داره؟ وقتی همین الانم از دلاشون بیرون رفتم، جواب بدین. تو که منو متعجب کردی حاله. من از تو انتظار نداشتم همچین واقعیتی رو به زبونت بیاری. به به دختر، تو که روی همه نقشه های این دوتا داداش آب ریختی. توی زندگی برای اولین بار دلم میخواد که پیشونتو ببوسم. بیا اینجا. برید عقب. زهریو که شما توی زندگی من ریختین، اگه پیشونیمو ببوسین مسموم ترم میکنه. تو گوش کن، تو نمیتونی زبون خودتو کنترل کنی؟ برو داخل. و نفیسو، تو چت شده؟ حاله بابا تو درست مدرقه کن دخترم. دارم خداحافظی میکنم دیگه عمو جان. خداحافظ بابا. الانم برید، ولی من سهم ارث شما از خونه رو نمیخوام. این پرونده رو ببندین و برید. لطفاً تلاش کن بفهمی دخترم. آخه اینجا حق توه و من برای امنیت خودت همچین کاری کردم. امنیت؟ چی شده حاله؟ برای چی میخندی؟ چون خیلی خنده داره همسه. پدر من یه بار دیگه تصمیم گرفته با پول و ثروتش برای من امنیت فراهم کنه. همیشه همین کارو کردیم. حالا رو اینجا نگه داریم، بهتون پول میدم. حالا میخواد بره مدرسه، بفرمایین پول. ولی هیچ وقت چک نکردین حاله چه مدرسه ای میره. حالا قراره ازدواج کنه، اینم پول. ولی حتی به خودتون زحمت ندادین که یه بار بیاین دامادو ببینین. یه روز بهتون میگن حاله مرده، اون موقع هم میگین بیاین با این پول برای حاله مقبره درست کنیم. حق حاله ایناست. این چه حرفایی میزنی حاله؟ نمیفهمم. دقیقاً همینطوریه. شما همیشه پول و ثروتتون و ضامن خوشحالی من میتونستی، ولی حتی یه بار سعی نکردین اینو بفهمی که این پولا تا حالا برای حاله فایده ای داشته یا نه. این چه طرز حرف زدن با باباته؟ تو اینجا چه کم بودی داشتی دختر؟ پدر تو همه ی حق حقوقاتتو بهت داده. عمو جان، من مثل کسایی به نظر میام که حق و حقوقشون ادا شده. به من نگاه کنین، شما بگین من مثل اوناییم که حق و حقوقشون رو گرفتن. اونا مثل حاله جان،
حاله تو خوبی؟ ببینم شما پدر بیماری؟ بله. شما گفتین که یهویی غش کرده. باشه، من به این حرف شما اعتماد میکنم، اما با توجه به وضعیتی که اون داره، اون نه تنها غش کرده بلکه از لحاظ روحی خیلی به هم ریخته. خانم دکتر شما چی میخواین بگین؟ من نمیفهمم. نجات دادن جون بچه خیلی دشواره و شما وضعیت دخترتون هم دیدین. خانم دکتر حالت چطوره؟ این نتیجه آزمایشته. مریم گفته بود بیارم. اینم وسایل مورد نیازته. اگه چیز دیگه ای میخوای به هم بگو برات بیارم. حالا خوبی؟ سلام علیکم. چطوری حاله؟ الان حالت چطوره؟ خوبم. ببینم درد داری؟ نتایج آزمایشاتو آوردید؟ بله اونجاست. توی پرونده گذاشتمش. همونجاست. ما به عنوان یه دکتر به مریض یه چیزایی رو نمیگیم، اما توی مسئله تو هیچی رو نمیخوام ازت پنهون کنم. چون نه در مورد بچه چیزی نگین. شما دیروز بهم گفتین که همه چی درست میشه، هیچیش نمیشه. آروم باش. ولی دیروز بهم گفتین هیچ اتفاقی براش نمیافته. آروم باش حاله جان. اول حرف منو کاملا گوش کن. نه من نمیخوام بشنوم. دختری دیوونه، به من نگاه کن. آروم باش. حرف منو با دقت گوش کن. هیچ دکتر، هیچ دارو و هیچ درمانی نمیتونه کمک کننده باشه تا وقتی که خودت برای خودت کاری نکنی. تو باید مراقب خودت باشی. با اینجوری آشفته شدن هم به خودت و هم به بچت به هر دوتاتون آسیب میرسونی. آروم باش. به من اعتماد داری؟ هیچی نمیشه انشالله. ممنونم. من بازم میام. خداحافظ. خواهش میکنم. دکتر میشناسی؟ اولین باره که ملاقاتش میکنی مگه نه؟ امروز صبح دیدیش. حال اون دکتری که چند ساعت پیش دیدیش انقدر بهش اعتماد داری که به خیال یکم به من اعتماد کن حداقل. از خورم دارم حرف میزنم. حاله ما چه مدتیه که همو میشناسیم ها؟ آیا تا الان از رفتار من یا از عشقم هیچ حس نکردی دختر؟ خودت بهم بگو. مادر من هر کاری کرده باشه، هر نقشه‌ای که ریخته باشه، تو رو بد نشون داده باشه، هر چی که اون بهم نشون داد باید خودت به من میگفتی. ولی تو لام تا کام حرف نزدی دختر. آخه چرا؟ تو چی فکر کردی؟ من از اون مرداییم که گذشته تو بهونه کنم و زندگی رو به کامت زهر کنم؟ اینقدر منو نشناختی حاله؟ اگه واقعیت خودت بهم گفته بودی مثل کوه پشتت وای میستادم. من جوابمو میخوام حاله. تو چی فکر کردی حمزه؟ من هیچ تلاشی نکردم. نکردی حاله؟ من تلاش نکردم. نکردی حاله؟
تو تلاش نکردی واقعیت رو بهم بگی. حتی وقتی من ازت پرسیدم تو کاملا انکارش کردی. حالا من باید چی کار کنم؟ آره من دروغ گفتم. منکر شدم و بهت دروغ گفتم. ولی چرا دروغ گفتم؟ به خاطر کی گفتم؟ حال نفیس از ترس از دست دادن حمزه رسول دروغ گفت. برای نجات دادن زندگیش دروغ گفت. به خاطر آینده بچهش دروغ گفت. به خاطر اون عشقی دروغ گفت که حال نفیس نسبت به حمزه رسول داشت. آره من بهت دروغ گفتم. آره حال دروغ گفت. ولی هیچ کس نپرسید که حالا اصلا برای چی دروغ گفته. هیچ کس اینو نپرسید. چون حال دروغگوه، حال هیله‌گره، حال دروغگوه. حاله هیچ کس فکر نکرد چرا حال دروغ گفت. حاله چه؟ به من نزدیک نشو. به من نزدیک نشو. هیچ کس نپرسید چرا حال دروغ حال دروغ کنه.